چگونه با جنیان و دیگر موجودات ماورایی میتونیم ارتباط برقرار بکنیم و یکی از راه‌های آسان و راه‌هایی که میشود با اونها ارتباط دیداری برقرار کرد چه هست؟ امروز برای شما یکی از خطوم و همچنین کارهایی که میتونید انجام بدید و بتونید با این موجودات راه ارتباطی برقرار بکنید از طریق دیداری برای شما آموزش میدم. با من همراه باشید تا در ادامه این مطلب رو تا انتها انشالله آموزش ببینیم. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم که در هر کجایی که هستید به دور از کژی و کاستی و مریضی باشید و همواره تندرست و چه در کنار خانواده چه دور از خانواده هستید. امیدوارم که این مطلبی که من بارهای بار به شما تکرار کردم به پدر و مادرتون خدمت بکنید و اگر پدر و مادرتون در قید حیات نیستند کارهایی رو انجام بدید که انشالله باعث خوشنودی اونها بشه. عزیزان و دوستان، یکی از مهمترین مطالبی که خیلی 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 برای چه ماهایی که حالا در علوم غریبه خیلی حالا سالی گذشته که داریم دانش آموزی میکنیم، چه عزیزانی که به تازگی وارد شدن، این مطلب بسیار بسیار مهم هست. این هست که بتوانیم ارتباط برقرار بکنیم. با کی؟ با موجوداتی که در عوالم دیگر هستن، مثل جنیان، مثل بقیه موجوداتی که حالا هستن و اصلا من کاری با اون موجودات ندارم. مهمترین موجوداتی که خیلی خیلی دم دست ما هستن و ماها با اونها ارتباطاتی که اصطلاحاً شاید خیلی آسان بشه برقرار بکنیم جنیان هستن. جنیان در درجه ارضی هستند، حالا اسفلی هم دارن، یعنی منظور از اسفلی همون پایین ترین درجه هست، یعنی موجوداتی که در پایین ترین درجه به اصطلاح موجودیت واقع هستند. و در جنیان همین موجودات همون جور که در انسان ها وجود داره که انسان ها به اصطلاح از گذشته یه دور تا به امروز تکامل پیدا کردن، این موجودات هم به همین صورت هستن. پس باید این رو در ذهن داشته باشیم که اگر ما بخوایم در علوم غریبه پیشرفت بکنیم، یکی از مهمترین راه‌ها ارتباط گیری هست و خیلی از عزیزان رو من دیدم برای اینکه بتونن ارتباط گیری رو انجام بدن، چه حالا از طریق چشم سوم و حالا از طریق قدرتمندتر کردن حاله هاشون یا به اصطلاح قدرتمندتر کردن چاکراهاشون و خواستن که با این موجودات بتونن ارتباط بگیرن. امروز برای شما یکی از این راه ها رو من آموزش خواهم داد که انشالله عزیزان با من همراهی بکنید و انشالله این مطلب رو یاد بگیرید و ازش اونهایی که میخوان در این راه پیشرفت کنن استفاده بکنن. خب قبل از این که من این رو به شما آموزش بدم، یک سری پیش نیازها داره که مثل همیشه من به شما میگم تا انشالله از این پیش نیازها بهره مند بشید و بتونید این کار رو انجام بدید. اولین چیزی که من همیشه تکرار کردم برای عزیزانی که در این راه بتونن پیشرفت بکنن، پاکسازیه. حتما باید خودتون رو محلی که میخواید در اونجا چله نشینی بکنید یا حالا به هر ترتیبی باید پاکسازی بکنید. عزیزان زنهار شدیدن اکیدن به شما زنهار میدم و شما رو به دوری از این که بدون پاکسازی و بدون این که اون انرژیتون رو تخلیص بکنید، خلص بکنید، بخواید وارد این راه بشید، به جد و به شدت به شما زنهار میدم و شما رو دور نگه میدارم. سعی میکنم با این تجربیاتی که هست آگاهی رسانی بکنید. عزیزان دوستان،
وظیفه بنده هست وقتی میخوام یه چیز رو بگم در هر جلسه از مخاطرات شما رو آگاه بکنم. عزیزانی که دوست ندارن این مطالب رو بفهمن و متوجه باشن میتونن به کانال های دیگه ای برن و در اونجا خب خیلی چیزها خیلی کسانی صحبت میکنن، اما بنده وظیفم این هست که به شما قبل از اینکه آموزش رو بدم، قبل از اون گام‌های مهم رو به شما آموزش بدم و شما رو با یک آچار ابزاری به جلو هدایت بکنم. پس اولین چیز پاکسازی هست. خب من در کانال رادیو ماورا و در همین کانالی که شما الان دارید در این کلیپ رو الان دارید میبینید دستور پاکسازی رفع چسبک رو گذاشتم و دستور انصراف از ماورا. حالا دستورات دیگه مثل العفاریت هم هست که من در انتهای همین برنامه آموزشی اینها رو میذارم براتون، حتما استفاده بکنید و اونایی هم که اصطلاحاً پیدا نکردید برید در خود کانال بگردید و ازش استفاده بکنید و وقتی این پاکسازی رو انجام دادید عزیزان خیالتون راحت میشه، دیگه نیازی نیست که دنبال حاشیه بگردید و خدای نکرده براتون اتفاقات بد بیفته. پس یادتون نره حتما این کار رو انجام بدید. خب حالا که این رو متوجه شدید بریم سر اصل مطلب. برای اینکه شما این ختم رو انجام بدید عزیزان نیاز دارید به 2 تا 21 روز. این ختم 2 تا 21 روز هست به دلیل اینکه این ختم در اصل 2 چله 80 روزه بوده. بنده این ختم رو اومدم حالا با توجه به لطفی که خداوند کرده این رو اومدم کوتاه‌ترش کردم و 2 21 روز برای شما در نظر گرفتم که شما میتونید از این استفاده بکنید. فقط یادتون باشه بانوان گرامی حتما باید زمانی کار رو انجام بدن که در زمان طبیعی ماهانه نباشن، یعنی زمان طبیعی ماهانه شون رو باید رد شده باشن و در اون زمان طبیعی نباشن. پس این رو باید یادتون باشه. ضمناً عزیزانی که در منزلشون در خانه کودک نونهال دارن، حالا مثلا زیر 30 ماه یا خانوم باردار که بیشتر از 3 ماه 4 ماه بارداریشون گذشته، میبایست در اون منزل و حالا چه بهتر هست که در اون خانواده اصلا این کار انجام نشه. پس این رو یادتون نره عزیزان، اینا وظیفه بنده است که شما رو آگاهی رسانی بکنم. پس مهمترین قسمت کار رو متوجه شد. حالا سراغ بقیه مطالب بریم عزیزان و دوستان. این عمل در هر نوبت نیاز به چی داره؟ ترک حیوانی دارد. شما در هر نوبت 21 روز باید ترک حیوانی انجام بدید. خیلی از عزیزان از ما میپرسن که من نمیخوام نماز بخونم یا اینها. عزیزان دوستان گرامیان، نماز خواندن دینی شما به بنده ربطی نداره و مسئله است که خودتون میدونید. منتها عبادت انسان رو به روحانیتش اضافه میکنه دیگه، این رو خودتون میدونید. بخواید بخونید بخواید نخونید، من نمیتونم به کسی رو به زور چیزی رو بخونید، خب صدها مرتبه قدرتتون بیشتر میشه. و اما خود ختم رو انشالله بریم که سریعتر یاد بگیریم. قبل از اینکه بریم سراغ ختم، برای اینکه هم به ما یک انرژی داده باشید و هم اگر صلاح میدونید این کانال براتون کانال آموزشی مفیدی هست و حالا در دسترس بقیه عزیزان هم قرار بگیره که اونها هم عزیزانی که میخوان تازه علوم غریبه رو شروع بکنن، زحمت بکشید برای حمایت از کانال و اینکه به الگوریتم یوتیوب این سیگنال رو بدید که این کانال به درد دیگران هم میخوره. ابتدا حالا 2 کامنت یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید، سپاسگزار میشم و حتما این گزینه لایک رو بزنید عزیزان. عزیزانی هم که سابسکرایب یا عضو نشدن در کانال، خوشحال میشیم که عضو بشن و باعث خوشنودی ما از قدمشون به خیر انشالله در کانال. و حتما عزیزان این زنگوله کانال رو بزنید و بگذارید روی همه یا آل. عزیزانی هم که میتونن به کانال کمک مالی بکنن در خارج لطف میکنن، هر چند اندک بسیار کمک بزرگی خواهد بود. از طریق گزینه سوپر تانکس و سوپر استیکر میتونن به ما
لطف بکنن و مهرورزی بفرمایند. سپاسگزارم از اینکه ما رو مورد حمایت خودتون قرار میدید، چون این کانالش اسپانسری به جز شما عزیزان و همراهان وفادار همیشگی نداره. خب بریم سراغ ختم که انشالله کلیپمون زیاد طولانی نشه. ختم رو شما از ابتدای ماه قمری شروع میکنید، هفته اول، دیگه هفته دوم نمیشه، یا روز یک شنبه شروع میکنید یا روز پنج شنبه. فقط قمر در عقرب نباشد عزیزان، مانند همیشه من توصیه بهتون کردم قمر در عقرب نباید باشه، این رو به شدت باید مد نظر داشته باشید. مطلب بعدی که باید بدونید و در هنگام خود عمل عزیزان، من قبلا هم به شما این رو گفتم، باز هم تکرار میکنم، صبح قبل از شروع عمل حتما غسل و نیت رو انجام دهید. یعنی اولین صبحی که میخواید عمل رو شروع بکنید حتما یادتون باشه غسل و نیت رو انجام بدید. من در برنامه حمام به اصطلاح اعجاب انگیز یا حمام معجزات ها یا همون برنامه‌ای که گذاشتم برای حمام آرزوها، در اونجا اثرات آب رو گفتم که چه هست و این هم جز همون موارد است. اگر شما برای بار اول هست که به کانال تشریف میارید این برنامه رو هم برید ببینید و اون دستور هم بسیار بسیار دستور معجزات است، میتونید ازش استفاده بکنید. خب مثل همیشه دستوری که میذارم به دو قسمه. قسم اول بعد از نماز هاست، قسم دوم هم در نیمه شبه. شما بعد از نمازهاتون، حالا میتونید سر کار نماز بخونید، میتونید مثلا هر جای هستید نمازتون رو بخونید، مشکلی نداره، ولی نیمه شب عملتون به هیچ وجه من الوجوب باید حواستون باشه که ساعت هاش متفاوت. خیلی از عزیزان من بارهای بار دیدم از همینجا ضربه میخورن. هر ساعت و هر مکان که شب اول عزیزان شما در اونجا ختم گرفتید یا حالا چله نشستید یا هر چیزی، تا آخر همان ساعت و همان مکان عزیزان. این رو من به جد بهتون توصیه میکنم. خیلی از عزیزان از همینجا ضربه خوردن متاسفانه و من بارهای بار این رو توصیه کردم، ولی خب متاسفانه باز هم خیلی از عزیزان توجه نمیکنن. بعد از نمازهاتون شما وقتی نمازتون که تمام شد در همون جایی که نشستید، حالا اونهایی هم که باز نمیخوان نماز بخونن دیگه خودشون میدونن، ولی بعد از نمازهاتون همون جایی که نشستید 5 وعده رو عزیزان پیروان حضرت محمد و حالا در دیگر ادیان هم اگر نمازی دارید بعد از اون نماز این چیزی که میگم رو بخوانید. میرید در سوره انعام آیه و کذالک نری ابراهیم تا من الموقنین، این آیه رو و کذالک نری ابراهیم ملکوت السماوات و الارض ولیکون من الموقنین، این آیه رو میبایست 41 مرتبه بخوانید. زمانی که 41 مرتبهتون رو خوندید در کف دستاتون بدمید و کف دستاتون رو از بالای پیشانیتون تا روی سینه بکشید. بعد از اینکه این رو خوندید در سوره قاف آیه فکشفنا عنک غطاک فبصرک یوم حدید، این آیه رو هم 21 مرتبه میخوانید و دوباره به کف دست میکشید و چیکار میکنید؟ از بالا پیشونیتون میکشید تا روی سینه‌تون. این میشه بعد از نمازهاتون. و اما مهمترین قسمت نیمه شبه. حالا شما میتونید از ساعت 9 یا 10 شب شروع بکنید تا قبل از ساعت 3 صبح باید کار تمام شده باشد. نباید بعد از 3 صبح کار انجام بدید. حالا میخواید 9 شب 10 شب 11 شب یه جوری انجام بدید که تا قبل از ساعت 3 صبح کارتون انجام شده باشه. عزیزان برای این عمل حتما اسراف نیازمند است.
حتما اسراف رو انجام بدید. در برنامه‌های گذشته در مورد اسراف صحبت کردم و همچنین در مورد تحسین ها صحبت کردم. تحسین هم انجام بدید و مهمترین قسمت کار اینجا هست که بهتر است برای این عمل مندل بکشید. بهتر است مندل نکشید، اشکال نداره، ولی بکشید مطمئن ترید. شما اینجایی که نشستید یا اینجایی که هستید اول اسراف میخونید، بعد تحسین به خودتون میدمید، بعد میاد اینجا وامیستید و شروع میکنید چاقوتون رو اینجا میذارید، از اینجا شروع میکنید دور خودتون 7 مرتبه آیت الکرسی میخونید. هر باری که رسیدید اینجا دوباره آیت الکرسی رو خواستید بخونید، این چاقوتون رو از زور زمین بر نمیدارید، از اینجا میخونید بسم الله الرحمن الرحیم الله لا اله الا هو الحی القیوم تا العلی العظیم. دوباره میرسید اینجا دوباره بسم الله الرحمن الرحیم نمیگید، میگید الله لا اله الا هو الحی القیوم تا 7 مرتبه، 7 خط با 7 مرتبه. بخورتون باید اینجا سمت راستتون باشه. حالا یه مقداری بخورتون رو الان بهتون میگم که چه نیاز دارید. برای بخور عزیزان بهترین بخوری که میتونم برای شما توصیه بکنم همین بخوری است که همیشه به عزیزان گفتم. میتونید از کندور یا لبان انسا استفاده بکنید به اضافه سندروس، به اضافه برگ گل محمدی، به اضافه دانه اسپند. یه مقدار اینا رو با هم بکوبید، با هم دیگه قاطی بکنید، به صورت حبه‌های نخودهای کوچیک در بیارید و خیلی کم بندازید رو آتیش که مقداری دود بکنه برای اینکه بتونید ازش استفاده بکنید. عزیزان در هنگام عمل لباس باید سپید باشد. لباستون باید سپید باشه، لباس دیگه نباید بپوشید، سرهمی سپید. عزیزان دوستان من بارها تکرار کردم، باز هم تکرار میکنم، از زمانی که عمل رو شروع میکنید باید رازدار باشید، باید بددهنی نکنید، فحش ندهید، غیبت نکنید، بد اخلاقی با بچه ها، با زن، با شوهر نکنید، به دیگران رو کتک نزنید، نمیدونم مشروب نخورید. اینا رو من دیگه بارها بهتون توصیه کردم، اینا رو اصول اولیه هست که باید یادتون باشه. خوراک هم عرض کردم باید ترک حیوانی باشید. خب حالا وارد این اتاق شدید و اگر مندل بستید مندلتون رو بستید، نبستید مشکلی نداره دیگه، خودتون میدونید. حتی با انگشت هم میتونید دور خودتون مندل بکشید و اشکال نداره. با این انگشتی که من بارها عرض کردم، راز انگشت سبابه رو بعد براتون برنامه میذارم میگم. بسیار خب حالا عمل چه هست؟ اسراف رو که اول اسراف رو خوندید، بعد تحسین و حالا مندل کشیدید نکشیدم نه. ابتدا مثل همیشه که من توصیه کردم 14 صلوات مخصوص و 14 استغفار مخصوص. صلوات مخصوص چه هست؟ اللهم صل علی محمد و آل محمد و علی انبیائه و المرسلین علیهم اجمعین. این صلوات مخصوص. استغفار مخصوص هم این هست: استغفر الله الذی لا اله الا هو الحی القیوم و اتوب الیه. این هم استغفار مخصوص است. پس این رو میخونید، 14 استغفار هم میخونید. در آخر پس از اینکه کارتون تمام شد و قبل از اینکه از اتاق خارج بشید دوباره 14 صلوات مخصوص رو در هر عمل میخوانید. بسیار خوب، این رو خوندید. میریم سراغ انجام عمل. عزیزان برای اینکه عمل رو شروع بکنید ابتدا 21 آیه نور میخوانید. یک ظرف آب تهیه میکنید و داخل این آب 7 تا 9 قطره گلاب میریزید. آیه نور 21 مرتبه میخونید، در اینجا میدمید. بعد از اون باید برید سراغ سوره یاسین. سوره یاسین 7 مبین داره عزیزان. هر مبینی که رسیدید باید در اون مبین 1 مرتبه سوره قاف بخوانید و در سوره قافی که میخوانید در این مبین که 1 مرتبه سوره قاف میخونید، در آیه فکشفنا
انک غطایک و بصرک الیوم حدید، این آیه رو 7 مرتبه باید تکرار نمایید. پس سوره یاسین رو میخونید، در هر مبینش 1 مرتبه سوره قاف میخونید، در همون 1 مرتبه میرسید به آیه فکشفنا عنک غطاک فبصرک الیوم حدید، 7 مرتبه آیه رو تکرار میکنید، بقیه سوره قاف رو میخونید. بعد دوباره سوره یاسین، دوباره به مبین بعدی سوره قاف و در آیه 7 مرتبه آیه فکشفنا رو میخوانید و در اینجا میدمید تا 7 مرتبه تمام بشه و سوره یاسینتون تمام بشه. بعد از این که این رو خوندید عزیزان، آیه و کذالک نوری ابراهیم ملکوت السماوات و الارض ولیکون من الموقنین، این آیه رو میبایه 121 مرتبه بخوانید. 121 مرتبه. وقتی این آیه رو خوندید سر به سجده میگذارید. در سجده وقتی که سجده رو به اصطلاح انجام دادید، در سجده باید ذکری که میگم رو بخونید. بگید یا سمیع یا بصیر ایاک نعبد و ایاک نستعین. آخر سر هم قبل از این که کار چلتون تموم بشه و پاشید کارتون تموم بشه، میبایست این دعا رو 3 مرتبه بخوانید. 3 مرتبه این دعا رو میخونید. اللهم یا علام الغیوب یا کاشف الذنوب یا فتاح یا مفتح یا کاشف الحجاب اکشف حجاب الغفلت عن عینی و عن قلبی حتی انظر الى العوالم الروحانیه و الروحانیات و جنیات، یا همین بر روحانیت هم بگید کافی هست، مشکلی نداره. به حق نورک و عظمتک، به حق نورک و عظمتک و به حق انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. دوباره این رو هم خواندید، در آب میدمید. این رو باید 3 مرتبه بخوانید و در آب بدمید عزیزان. وقتی این رو خواندید و در آب دمیدید، از این 21 شب عزیزان 7 شب حداقل باید در اون اتاق بخوابید. 7 شب، یعنی هر باری که 21 شب عمل رو انجام دادید، از اون 21 شب 7 شبش رو باید در اون اتاق بخوابید. حالا اون آب رو چی کار میکنید عزیزان؟ از اون آب زمانی که قبل از خوابتون هست که بخواد برید بخوابید، یک مقداری همونجا که چلتون تمام شد میخواد برید بخوابید، یه مقداری از اون آب میخورید، یه مقداری به صورتتون میزنید و به لباستون میزنید. یادتون نره آب باید همونجا تمام بشه، نباید آب رو باز نگه بدارید برای بعد. پس این از آب. یه مقداری به لباس میپاشید، یه مقداری به صورتتون میزنید، از پیشانی صورتتون میکشید تا روی دلتون، یعنی روی سینه‌تون، و عرض کردم میدونم میخورید. عزیزان دوستان، عده‌ای در 21 شب اول نتیجه میگیرن، عده‌ای ممکنه در چله دوم نتیجه میگیرن، منتها 100% به نتیجه میرسید. اگه کارتون درست انجام داده باشید، پاکسازی ها رو انجام داده باشید، بعد وارد این کار شده باشید، مطمئن باشید عزیزانی که در چله اول نتیجه بگیرن از شب 15 به بعد هست که قشنگ اول در رؤیای شما عزیزان حاضر میشن و میبینید، چشمتون قشنگ باز میشه، و بعد هم یواش یواش عزیزانی میان خادمین این آیات و خادمین سوره ها و با شما ارتباط برقرار میکنن و هیچ جای ترس و نگرانی نباشه. ضمناً این فقط برای باز شدن بصر جنی دیدن و اینها نیست، این هم برای بحث رزق شما عالی هست، هم عزیزانی که میخوان از احوالات دور و بر با خبر بشن و هم اینهایی که
اصطلاحاً بخوان دعاشون مستجاب بشه این اعمال رو انجام بدن، بی نهایت قدرتمنده. اگر هم خواستید وسط عمل انصراف بدید، انصراف رو هم من به شما بگم. برای انصراف عزیزان شما 1 مرتبه یاسین میخونید، پایان یاسینتون 7 مرتبه میگید انصرف و انصرف و انصرف و انصرف و انصراف دادم از این عمل. هرچی به واسطه این عمل وارد زندگی من شد و هر ارتباطی بین من و دیگر احوال برقرار شد ارتباط پاره بشه و اونها محل خودشون بازگردن و من انصراف دادم. بارک الله فیکم و علیکم. بعد هم 7 مرتبه سوره توحید میخوانید، بعد هم دوباره مثل همین 7 بار میگید انصراف و با اون ذکر رو میگید. فردای اون روز هم یک مبلغی به عنوان کفاره عمل به نیازمند میدید. عمل بسیار بسیار قدرتمنده. این عمل رو در هیچ جای پیدا نمی‌کنید الا این کانال و مطمئن باشید که بسیار بسیار نتیجه بخش خواهد بود. عزیزان کانال رو حمایت بکنید. کانال لایو ماورا رو هم که مرتبا بر روی تصویر میاد و به اصطلاح لینکش هم در دیسکریپشن ها موجوده، برای اینکه بتونیم سوال جواب بکنیم، پرسش و پاسخ داشته باشیم، حتما سابسکرایب بفرمایید و حتما زنگوله رو بزنید. کانال به حمایت شما زنده است. اگر واقعا میبینین کانال براتون ارزشمنده، لطفا حمایتاتون، لایکاتون، کامنتاتون و شیر کلیپ ها رو دریغ نفرمایید. از اینکه با ما همراه بودید و از اینکه ما رو حمایت میکنید سپاسگزارم. تا زمان لایو و زمان برنامه دیگر، دادار پایدار یار و یاور شما.